با توجه شما گفتار ادبی از سلسله خوانش بدیعی. سامیان گرامی، حالا گفتار 20 را از روی یکی از شاهکارهای بی‌نظیر ادبیات فارس و تاجیک، بوستان سعدی، در قرائت عبدالرشید خوجمپولوف بشنوید. در اقصای عالم بگشتم بسی، بسر بردم ایام با هر کسی. تمتع به هر گوشه یافتم، زی هر خیرمنی خوشه یافتم. ادامه باب پنجم در ریزا. درختی که بیخش بود برقرار، بپرور که روزی دهد میوه با. گرت بیخ اخلاص در بوم نیست، از این بر کسی چون تو محروم نیست. مرا در سپاهان یکی یار بود، که جنگاور و شوخ و عیار بود. مدامش به خون دست و خنجر خضاب، بر آتش دلی خصم از او چون کباب. ندیدمش روزی که ترکش نبست، ز پولادی پیکانش آتش نجست. دلاور به سرپنجه گاوزور، ز هولش به شیران در افتاده شور. به دعوی چنان ناوک انداختی، عدو را به هر یک انداختی. چنان خار در گل ندیدم که رفت، که پیکانی او در سپرهای جفت. نزد تارکی جنگجوی به دست، که خود و سرش را نه در هم شکست. چو گنجیشک روزی ملخ در نبرد، به کشتن چی گنجیشک پیشش چی مرد. گرش بر فریدون بودی تاختن، امانش ندادی به تیغ آختن. پلنگانش از زوری سرپنجه زیر، فرو برده چنگال در مغز شیر. گرفتی کمربند جنگ آزمای، وگر کوه بودی بکندی ز جای. زره پوش را چون تبرزین زدی، گذر کردی از مرد و بر زین زدی. نه در مردی او را نه در مردمی، دوم در جهان کس شنید آدمی. مرا یک دم از دست نگذاشتی، که با راست طبعان سری داشتی. سفر ناگهم زان زمین در ربود، که بیشم در آن بقعه روزی نبود. قضا نقل کرد از عراقم به شام، خوش آمد در آن خاک پاکم مقام. مع القصه چندی ببودم مقیم، به رنج و به راحت به امید و بیم. دیگر پر شد از شام پیمانه ام، کشید آرزومندی خانه ام. قضا را چنان اتفاق افتاد، که بازم گذار در عراق افتاد. شبی سر فرو شد به اندیشه ام،
به دل برگذشت آن هنر پیشه ام. نمک ریش دیرینم تازه کرد، که بودم نمک خورده از دستی مرد. به دیداری وی از سپاهان شدم، به مهرش طلبگار و خواهان شدم. جوان دیدم از گردشی دهر پیر، خدنگش کمان ارغوانش ظریف. چو کوهی سپیدش سر از برف موی، روان آبش از برف پیری بروی. فلک دست قوت برو یافته، سری دستی مردیش برتافته. بدر کرده گیتی غرور از سرش، سری ناتوانی بزانو برش. بدو گفتم ای سروری شیرگیر، چی فرسوده کردت چو روباه پیر؟ بخندید که از روز جنگی تتر، بدر کردم آن جنگ جویی ز سر. زمین دیدم از نیزه چون نیستان، گرفته علمها چو آتش دران. برانگیختم گردی هیجا چو دود، چو دولت نباشد تهور چه سود؟ من آنم که چون حمله آوردمی، بروم از کف انگشتری بردمی. ولی چون نکرد اخترم یاوری، گرفتند گردم چو انگشتری. غنیمت شمردم طریقی گریز، که نادان کند با قضا پنجه تیز. چه یاری کند مغفر و جوشنم، چو یاری نکرد اختری روشنم. کلیدی ظفر چون نباشد به دست، به بازو دری فتح نتوان شکست. گروه پلنگ افکن و پیل زور، در آهن سری مرد و سمی ستور. همان دم که دیدیم گردی سپاه، زیره جامه کردیم و مغفر کلاه. چو ابر اسپی تازی برانگیختم، چو باران بلارک فرو ریختم. دو لشکر به هم برزدند از کمین، تو گفتی زدند آسمان بر زمین. ز باریدنی تیر همچون تگرگ، به هر گوشه برخاست طوفانی مرگ. به صید هژبرانی پرخاش ساز، کمند اژدهایی دهن کرده باز. زمین آسمان شد ز گردی کبود، چو انجم در او برق شمشیر و خود. سواران دشمن چو دریافتیم، پیاده سپر بر سپر تافتیم. به تیر و سنان موی بشکافتیم، چو دولت نبود روی برتافتیم. چو زور آورد پنجه جهدی مرد، چو بازوی توفیق یاری نکرد. نه شمشیری کندآوران کند بود، که کین آوری زختری تند بود. کس از لشکری ما ز هیجا برون، نیامد جز آغشته خفتان به خون. چو 100 دانه مجموع در خوشه، فتادیم هر دانه گوشه. به نامردی از هم بدادیم دست،
چو ماهی که با جوشن افتد به شست. کسان را نشد ناوک اندر حریر، که گفتم بدوزند سندان و تیر. چو طالع ز ما روی بر پیچ بود، سپر پیش تیری قضا هیچ بود. از این بوالعجب تر حدیثی شنو، که بی بخت کوشش نیرزد دو جو. شنیدم که دینار از مفلسی، بیفتاد و مسکین بجستش بسی. با آخر سری ناامیدی بیتافت، یکی دیگرش ناطلب کرده یافت. یکی آهنین پنجه در اردبیل، همی بگذرانید بیلک ز بیل. نمدپوش آمد به جنگش فراز، جوانی جهان سوز و پیکار ساز. به پرخاش جستن چو بهرامی گور، کمندی به کتفش پر از خامی گور. چو دید اردبیلی نمد پاره پوش، کمان در زه آورد و زه را به گوش. به 50 تیری خدنگش بزد، که یک چوبه بیرون نرفت از نمد. در آمد نمدپوش چون سامی گرد، به خمی کمندش در آورد و بود. به لشکرگهش برد و در خیمه دست، چو دزدانی خونی به گردن ببست. شب از غیرت و شرمساری نخفت، سحرگه پرستاری از خیمه گفت. تو کاهن به ناوک بدوزی و تیر، نمدپوش را چون فتادی اسیر. شنیدم که می گفت و خون می گریست، ندانی که روزی اجل کس نزیست. من آنم که در شیوه طعن و ضرب، بر رستم در آموزم آداب حرب. چو بازوی بختم قوی حال بود، ستبری بیلم نمد می نمود. کنونم که در پنجه اقبال نیست، نمد پیش تیرم کم از بیل نیست. بروز اجل نیزه جوشن درد، ز پیراهنی بی اجل نگذرد. کرا تیغ قهری اجل در قفاست، برهنه است اگر جوشنش چند لاست. برش بخت یاور بود دهر پوشت، برهنه نشاید بسا تور کشت. ندانا به سعی از اجل جان ببرد، نه نادان به ناساز خوردن بمرد. شب کرد از درد پهلو نخفت، طبیب در آن ناحیت بود و گفت: از این دست کو برگ رز می خورد، عجب دارم ار شب به پایان برد. که در سینه پیکان تیری تتار، به از ثقلی مأکولی ناسازگار. گرفتد به یک لقمه در روده پیچ، همه عمری نادان برآید به هیچ.
هزارا طبیب اندر آن شب بیمرد. 40 سال از این رفت و زین دست کرد. یکی روستایی سقط شد خرش، علم کرد بر تاک بستان سرش. جهان دیده پیری برو برگذشت، چنین گفت خندان به ناطوری دشت. مپندار جانی پدر کین همار، کند دفع چشمی بد از کیشت زار. که این دفع چوب از سر و گوش خیش، نمی کرد تا ناتوان مرد و ریش. چی داند طبیب از کسی رنج برد، که بیچاره خواهد خود از رنج مرد. شنیدم که دیناری از مفلسی، بیفتاد و مسکین بجستش بسی. به آخر سری ناامیدی بتافت، یکی دیگرش ناطلب کرده. او بختیار، قوی دستگه بود و سرمایه دار. به کوی گدایان درش خانه بود، زرش همچو گندم به پیمانه بود. همو را در آن بقعه زر بود و مال، دیگر تنگ دستانی برگشته حال. چو درویش بیند توانگر به ناز، دلش بیش سوزد به داغ نیاز. زنی جنگ پیوست با شوی خیش، شبانگه چو رفتش تهی دست پیش. که کس چون تو بدبخت و درویش نیست، چو زنبوری سرخت بجز نیش نیست. بیاموز مردی ز همسایگان، که آخر نیم کهبه رایگان. کسان را زر و سیم و ملک است و رخت، چرا همچو ایشان نی نیک بخت. برآورد صافی دلی صوف پوش، چو طبل از تهیگاه خالی خروش. که من دست قدرت ندارم به هیچ، به سرپنجه دستی قضا بر مپیچ. نکردند در دست من اختیار، که مر خویشتن را کنم بختیار. یکی پیری درویش در خاک کیش، چه خوش گفت
با همسری زیشتی خویش. چو دستی قضا زیشت رویت سیریشت، میندای گلگونه بر روی زیشت. کی حاصل کند نیک بختی بزو، به سرمه کی بینا کند چشمی کور. نیاید نکو کاری از بدرگان، محال است دوزندگی از سگان. همه فیلسوفان یونان و روم، ندانند کردن گبین از زخم. ز وحشی نیاید که مردم شود، بس سعی اندرو تربیت گم شود. توان پاک کردن ز زنگ آینه، ولیکن نیاید ز سنگ آینه. به کوشش نروید گل از شاخی بید، نزنگی به گرمابه گردد سپید. چو رد می نگردد خدنگ قضا، سپر نیست مر بنده را جز رضا. چنین گفت پیش زغن کرگسی، که نبود ز من دوربین تر کسی. زغن گفت از این در نشاید گذشت، بیا تا چی بینی بر اطراف دشت. شنیدم که مقداری یک روزه راه، بکرد از بلندی به پستی نگاه. چنین گفت دیدم گرت باور است، که یک دانه گندم به هامون در است. زغن را نماند از تعجب شکید، ز بالا نهادند سر در نشیب. چو کرگس بری دانه آمد فراز، گره شد بر او پایبند دراز. ندانست از آن دانه خوردنش، که دهر افکند دام در گردنش. نه آبستنی دور بود هر صدف، نه هر بار شاطر زند بر هدف. زغن گفت از آن دانه دیدن چی سود، چو بینایی دام خصمت نبود. شنیدم که می گفت گردن ببند، نباشد حذر با قدر سودمند. اجل چون به خونش برآورد دست، قضا چشمی باریک بینش ببست. در آبی که پیدا نگردد کنار، غروری شناور نیاید به کار. چه خوش گفت شاگردی منسوج باف، چو عنقا برآورد و پیل و زراف. مرا صورتی بر نیاید ز دست، که نقشش معلم ز بالا نبست. گرت صورتی حال بد یا نکوست، نگارنده دستی تقدیر اوست. در این نوع از شرک پوشیده هست، که زیدم بیاورد و امرم بخست. گرت دیده بخشد خداوند امر، نبینی دیگر صورتی زید و امر. نپندارم ار بنده دم در کشد، خدایش بروزی قلم در کشد. جهان آفرینت کشایش دهاد، کی در وی ببندد کی داند کشاد.
شتر بچه با مادری خویش گفت، پس از رفتن آخر زمانی بخفت. بگفتار به دستی من استی مهار، ندیدی کسم بارکش در قطار. قضا کشتی آنجا که خواهد برد، وگرنه خدا جامه بر تن درد. مکن سعدیا دیده بر دستی کس، که بخشنده پروردگار است و بس. اگر حق پرستی ز درها بست، که گر وی براند نخواند کست. گر او نیک بختت کند سر برآر، وگرنه سری ناامیدی بخار. عبادت به اخلاص نیت نکوست، وگرنه چی آید ز بی مغز پوست. چی زناری مغ در میانت چی دلق، که در پوشی از بحری پنداری خلق. مکن گفتمت مردی خویش فاش، چو مردی نمودی مخنث مباش. به اندازه بود باید نمود، خجالت نبرد آن که ننمود و بود. که چون عاریت برکنند از سرش، بماند کهن جامه در برش. اگر کوتهی پای چوبین مبند، که در چشم طفلان نمایی بلند. وگر نقره اندود باشد نحاس، توان خرج کردن بری ناشناس. منه جان من آبی زر بر پشیز، که صراف دانا نگیرد به چیز. زر اندودگان را به آتش برند، پدید آید آنگه که مس یا زرند. ندانی که بابای کوهی چی گفت، به مردی که ناموس را شب نخفت. برو جان بابا در اخلاص پیچ، که نتوانی از خلق بربست هیچ. کسانی که فعلت پسندیده اند، هنوز از تو نقشی برون دیده اند. چه قدر آورد بنده حوردیس، که زیری قبا دارد اندام پیس. نشاید به دستان شدن در بهشت، که بازت رود چادر از روی زیشت. شنوندگان ارجمند، شما گفتاری 20 را از روی بوستان سعدی در قرائت عبدالرشید خوجمقلوف شنیدید. کارگردان برنامه شیرعلی نغزلی. پایان گفتار ادبی از سلسله خوانش بدیعی.